ماجرای ترور ناصرالدین شاه، اینا همه قبل از انقلاب مشروطه است. یعنی این شورش ها و این ترورها پیش قراولان اون حرکت بزرگن. جامعه یهو انقلاب نمیکنه. اول یه سری لرزه هایی میاد که اینا داره آدرس میده که میخواد انفجار صورت بگیره. ترور شاه هست و شورش ها هستن. اون بحث تنباکو هم که یه چیزی شبیه نافرمانی مدنی هست. یعنی تمامشون در ابعاد کوچکتری از قبل بروز میکنن. ترور ناصرالدین شاه در روز جمعه اول ماه می 1896، زمانی که او در حال ترک آرامگاه حضرت عبدالعظیم در جنوب تهران بود، مردی به او نزدیک شد. این مرد همون میرزا رضا کرمانیه که تپانچه در دست داره. ناصرالدین شاه به جایی رفته بود، یعنی به حرم عبدالعظیم، برای دعای شکر از 50 ساله شدن سلطنتش، تو پرانتز سال قمری. این مردی که به اون نزدیک میشد میرزا رضا کرمانی بود. در دوران اقامت سید جمال اسدآبادی در تهران او خدمتکار سید جمال بود. پس از اخراج استادش از همین حرم عبدالعظیم، میرزا رضا به مدت 4 سال زندانی و شکنجه شد. یعنی اون زمانی که آقای سید جمال اسدآبادی در حرم عبدالعظیم بود و فوش سیاسی میداد به حکومت، درسته که سید جمال رو نگرفتن، ولی فالوورش رو گرفتن، شکنجه هم کردن، تو سرش هم زدن. پس تو این جنبش ها اون بدبختای دونه ریزای سنگ زیرین آسیاب، اونا رو میگیرن میچلونن، رئیس رؤسا رو تبعید میکنن. حواستون باشه اصلا اوضاع خوب نیست. این بدبخت ننه مرده رو گرفتن 4 سال شکنجه کردن. بدبخت این آقای میرزا رضا کرمانی که شاه رو میکشه، این ننه مرده هم رئیسش یا همون شیخشون و رهبرشون رو تحقیر کردن، هم خودش رو شکنجه کردن. هنگامی که میرزا رضا کرمانی از شکنجه و زندان آزاد شد، به استانبول رفت و به سید پیوست. او با تنها یک هدف به آنجا رفت و گفت انتقام را در تهران میگیرم. نایب السلطنه که محرک زندانی شدنم است باید چیز بشه، کشته بشه. اما زمانی که با صحنه مواجه شد، گفت بهتر است درخت را قطع کنم. یعنی اولش قول داده بود، چون درک این فرد این بود که نایب السلطنه دستور داده و پیگیری کرده که اینا رو بندازن بیرون و شکنجه کنن. گفت وقتی برم این نایب السلطنه رو میکشم. ولی وقتی میاد صحنه رو میبینه که خود شاه میاد بیرون، میگه درخت اصلی رو بزنم. زدن تنه درخت بهتر از هرس کردن شاخه هاست. او یک تپانچه تهیه کرده بود. فرصتی که آن روز در همان مقبره‌ای که چند سال قبل استادش در آنجا مورد آزار و اذیت با تحقیر از آنجا اخراج شد، برای او پیش آمد. صحنه بسیار مطلوب بود، نمیتوانست آن را از دست بدهد. با نزدیک شدن شاه، گویی که میخواست یک دادخواست ارائه کند، دستش را به درون لباسش برد. به جای دادخواست و برگه کاغذ، تپانچه‌ای بیرون کشید، چند بار به قلب شاه شلیک کرد. شاه را فوراً کشت. شکی در مورد انگیزه میرزا رضا وجود ندارد که تنها پس از بازجویی ها اعدام شد. یعنی زیر بازجویی هم انگیزش رو گفته. قاتل به دنبال انتقام بود، همونطور که به جمال الدین در استانبول گفته بود. با این حال اصرار او در طول بازجویی بر رنج‌هایی که متحمل شده بود و اعتراضش به بدبختی و بی‌عدالتی در ایران نشان از انگیزه‌های سیاسی داشت. یعنی کاملا یه آدم آگاهی به صحنه بوده، با انگیزه سیاسی شاه رو کشته. این ترور واکنشی به بحران‌های اجتماعی و نشانه‌ای از خشم فروخفته مردم بود. برای میرزا رضا این یک عمل همبستگی با نارضایت‌های عمیق جامعه ایران بود. یعنی میرزا رضا میگفت من دست نارضایتی‌های جامعه ایرانم، این تپانچه دست اونهاست که به شاه شلیک کرد. و اینجوری صحبت کرد این آقا: آیا این افراد فقیر نیستن؟ ایرانی‌ها رو داره میگه ما رو نابودمون کردید، ما چیزی برای دست دادن نداریم. قاتل به بازجویان چنین گفت: ابتدا در بازجویی‌هایی که شکنجه‌ای هم وجود نداشت، یعنی اول بدون شکنجه گفتن چته، بعدن شکنجهش کردن که همه رو لو بده. اول میگه حتی زمانی که زیر شکنجه نبود این حرفا رو زد. و این عده قلیل از مردم ایران مگر امانتی از خدا نیست؟ میگه مگه مردم از طرف خدا دست حاکم مگه امانت نبودن؟ چون آقای میرزا رضا کرمانی فالوور کیه؟ فالوور سید جماله.
سید جمال گفتمانش اسلامیه، این داره تو همون کانتکست اسلامی استدلال میکنه. لحظه‌ای در این سرزمین ایران قدم زده اید؟ در بین النهرین، قفقاز، اشقاباد و مرزهای روسیه رفته اید؟ هزاران ایرانی فقیر بدبخت را دیده اید که از کشور عزیز خود از دست ظلم شما فراری شدند و به ناچار برای زندگی خود به پست‌ترین مسائل متوسل شدند، باربری می‌کنند و جاروکشی و قاطرچی شدند و کارگران پست‌ترین کارها که در آن نواحی می‌بینید همه ایرانی‌اند. به هر حال این گله‌های گوسفند که شما به آنها میگویید نیاز به مرتع و چراگاه نداشتند تا شیر بیشتری به شما بدهند و بتوانند از شیرشان به بچه‌های شما داده شود، نه اینکه شما آنها را مدام بدوشید و فقط بدوشید تا وقتی که شیر دارند و وقتی که هیچی ندارند گوشت بدنشان را بخورید. گوسفندان شما همه از بین رفته، گوسفندانتان پراکنده شدند. این نتیجه ظلمی است که شما کردید. ظلم و ستم بیپایان چیست و چرا این چنین ادامه می‌دهید؟ آنها گوشت بدنها را می‌درند تا آن را بخورند و به شاهین و پرندگان شکارچی می‌دهند. منظور کاسلیس‌های اطراف شاهه. یعنی عین حرفای میرزا رضا کرمانی رو داریم می‌بینیم، اول شکنجه نمیشه داره اینجوری توصیفی و استعاری صحبت می‌کنه. زیر بار ظلم و ستم آنها مردم فقیر و اسیر و درمانده را چنان مجبور می‌کنند که مرد از نداری زن خود را طلاق می‌دهد و اربابان این زنها را به زنی می‌گیرند. آنها 100 زن می‌توانند بگیرند. هر سال آنها 500,000 تومان را از مردم به خاطر این ظلم خونین و بیرحمانه به زور بیرون می‌کشند و آن را صرف عزیز و سلطان تو پرانتز پسر عزیز کرده شاه که هیچ فایده این عزیز و سلطان برای ملت ندارد و نه به خاطر رضایت فردی دیگر. میگه فقط به خاطر اینکه شاه خوشحال بشه که به عزیز کردهش یه پولی میده، از گرده مردم پول میکشه، خرج اون میکنه. اینا استعاری ها. در واقع شاه پول میکشه، خرج کل نوچه هاش میکنه. اینها مسائلی است که همه مردم این شهر از آن خبر دارند، اما مثل من جرأت نداشتند که به صورت علنی بیان کنند. میرزا رضا دریافت که او با حمایت بسیاری از مردم و همدلی آنها همراه است، اگرچه بدون همدست وارد کار شد، چرا که میترسید قبل از اجرای ترور شاه ماجرا لو برود. میگه میرزا رضا هم قبل از اینکه شاه رو ترور بکنه، هم زمانی که این اتفاق افتاد فهمید که مردم کلی خوشحال شدن، ولی خودش کاملا شخصی و بدون خبر شدن کسی این کارو کرد، میترسید کسی این مسئله رو لو بده. به این مسئله‌ای که اینجا جالبه اینه که آقا یه نفر رفته شاه رو کشته. در آمریکا عمل تروریستی ها به ترامپ شلیک کردن. کی شلیک کرد؟ جوون 20 ساله یه تفنگ دورزنگ تک‌تنوز گرفته رفته گوش ترامپ رو زخمی کرده. یه جوون 20 ساله ها، روسیه هم نبوده ها که بگی مثلا دستگاه اطلاعاتی روسیه اینو تهیه کرده. دیدی مثلا بعضی وقت من میگم توی جنبش انقلابی در ایران فاز تروره، یه عده میگه او چطوری یه جوون 20 ساله حرکت زده. در ایران خودمون همین الان فقط تو ماه گذشته بالای 100 نفر رو اعدام کرده. ماه گذشته جمهوری اسلامی 100 نفر رو اعدام کرده. آیا ملاحظه فرمودید که بسیار از اون اعدامات به چه دلیل بوده؟ به دلیل کشتن و ترور عوامل سرکوب رژیم بوده. درسته کسانی که اعدام شدند ترور کننده های اصلی نبودن. حکومت نمیتونه پیدا کنه، نمیتونه. بلند میشه افراد دیگر رو به نامردی به جاشون میکشه. ولی اینی که مثلا رئیس اطلاعات فلان شهرستان رو کشتن دیگه، مثل سگم کشتن. سرکوب میکردن، گرفتن مردم گوشمالی دادن. بعضی وقتا تو جنبش این گوشمالی دادن، بعضی وقتا در جای دیگه این گوشمالی دادن که ایمن‌تر بوده. بنابراین ترور وجود داره. الانش هم تو ایران میتونن خیلی مقامات بالاتر رو ترور بکنن و اینا پیشقراولان اون قررش نهاییه. البته فکر نکنید که ما در زمان مشروطه نیستیم. در زمان مشروطه یه سازماندهی ها و مسائل و تامین مالی ها و حمایت انگلیس و چیزایی بوده که الان نیست. فریب نخورید که مثلا بگید هیچ کار نمیخواد بکنیم انقلاب میشه. نه، شبیه نیست متاسفم. اونجا کلی چریک داشتیم، ستارخان و یپریم خان و میرزا کوچک خان و سردار اسعد و هیچی نه. الان یه سری دلقک فاحشه سیاسی دارید. خلاص میکنم این جوگیر نشه. مثلا من این مقایسه رو میکنم، فکر نکنید آی الان مثل انقلاب مشروطه. جامعه مثل انقلاب مشروطه هست، جامعه قبول دارم، اصلا شدیدتره. توده های مردمی خشمشون بسی عظیمتره، ولی الیت به درد نخوره
بی وجودی داریم که باعث میشه کار جلو نره و قدرت‌های خارجی مثل اون زمان نیستن. اون زمان انگلیس کمک کرد، الان کسی کمک نمی‌کنه، فقط روسیه و چین کمک به سرکوب میکنن. پس یه سری مهرات تو این شطرنج براندازی یه جوریه که متاسفانه نمیتوانیم تصور کنیم که مثل انقلاب مشروطه داره مسئله جلو میره. کسانی که در این شهر و این کشور با من هم نظر هستند زیادند. میرزا رضا کرمانی داره پاسخ میده زمانی که ناصرالدین شاه رو ترور کرده. کسانی که در این شهر و این کشور با من هم نظر هستند زیادند، هم در بین علما، حتی بین وزرا و اشراف و تاجران، مردم و همه طبقات دیگر. اکنون همه همان نظری را دارند که من دارم. همه استعاره از اکثریت، اول گفت اکثریت. او با اشاره به کسانی که برای شاه گریه می‌کردند، یعنی همون موقعی که ایشون ترور کرده بود میرفت برای بازجویی، افرادی هی چیز میگرفتن، آبوره میگرفتن که شاه شهید و از این حرفا. با اشاره به آنها گفت اما برو و به وضعیت فلاکتبار مردم بیرون نگاه کن. یعنی منظورش این بود که به حال شاه گریه میکنی که کشتمش، ترورش کردن، برو به مردم نگاه کن. دارن دیدید خب یه بخشی از تاریخ داشتن مردم همدیگه میخوردن، گوشت تن همو داشتن میخوردن. شاه چی کار میکرد؟ کشور رو میفروخت، میرفت فرنگ اشغال میکرد. میگه تو برای شاه گریه میکنی؟ آره دیگه، آدمای کاسلیس برای قدرت گریه میکنن، مردم همه بمیرن گور پدرشون، ولی این بابا که قدرت داره باید به من محبت داشته باشه. زور دست اینه. انجام ترور ناصرالدین شاه انحطاط آرام و حتمی سیستم سیاسی ایران را نشان داد و منجر به هرج و مرج و خیزش شد. پادشاه جدید مظفرالدین شاه 43 ساله بود و نامزد تاج و تخت. البته نامزد ترجیحی نبود، یعنی ترجیح نمیدادن یه عده که ایشون بیاد. ناصرالدین شاه میخواست که کامران میرزا هرچند بسیار جوانتر جانشین شود. مدعی دیگری که بزرگتر بود، حاکم قدرتمند اصفهان ضلع از جانشینی محروم شد، زیرا مادرش زنی کم اصل و نسب بود. با وجود تلاش‌هایش برای به رسمیت شناختن حق جانشینی با کمک فراماسون‌ها، هم بریتانیا و هم روس، بر جانشینی شاهزاده بیمار سازش کردند. خب می‌بینید که انتقال قدرت بر چه اساس انجام میشه؟ بریتانیا و روس، اونا باید بگن کی بیاد سر کار. کشور تا بیخش چیه؟ نوچه خارجیه، اونها تعیین کننده مسائلن. این جنبشی هم که پس از کشتن شاه به هرج و مرج شهر میفته، که در واقع هرج و مرج نیست دیگه، میخوان حکومت براندازی کنن، مردم خوشحالن که شاه مرده، اینا رو قزاقا میان محکم در هم میکوبن. قزاقا کارشون چیه؟ رضاخان و دیگران، کشتن آزادی خواهان به دستور کی؟ افسران روسی. شاه کی تعیین میکنه؟ روس و انگلستان. این شطرنج سیاسی آن زمان. خودتون رو بذارید جای مردمی که به سطوح اومدید، انقدر وضع خرابه، دارید گوشت تن همدیگه رو میخورید، عملا دارید همدیگه رو میخورید. این عملا این اتفاق میفته. بعد یه سری نیروهای مزدور خارجی از قزاق و اینا بلند شدن با ظاهرهای روسی، عکساشون رو نگاه کنید، بزنید تو گوگل، عکسای بریگاد قزاق، اینا حتی لباس پوشیدن روسی، اکثریت اعضا روسی، فرماندهان همه روس، همزمان تو ارتش روسیان، همزمان تو ارتش قزاقن، یعنی عضویت دوگانه دارن. اینا هی بلند میشن مردم رو قتل عام میکنن. شما با همچین نیرویی طرفید. میگه نیروهای خارجی گفتند که بهتر است مظفرالدین شاه بیاد سر کار. چرا؟ گفتن این همان معامله است که ناصرالدین شاه کرد، اگر هم معامله بدی است بگذار بشود. معامله بد ناصرالدین شاه اسمشو گذاشتن. غربی‌ها گفتن دیگه آقا ناصرالدین شاه اینو کرده جانشین و ولیعهد، جمعش کنید، شروع کاری نکنید، همین آقا بیاد سر کارش، بیمار هر چی که هست ولی بیاد. این مشکل در انتخاب وارث در طول سلطنت ناصرالدین شاه احساس شده بود. دو شاهزاده‌ای که او دوست داشت شاه بشوند در جوانی مردند. شاه محبت کمی به مظفرالدین شاه داشت، کسی که در نظر او دومین انتخاب بود، و به زودی او را به تبریز فرستاد. اصلا خوشش نمیومد از مظفرالدین شاه، گفت برو بیخیریش من نباش، برو تبریز، حالا مثلا ازت خوشم نمیاد. دو تا پسر دیگه شو دوست داشت، اونا هر دو مردن در جوانی. از حدود سال 1860 شاه به نوعی نازایی مبتلا شد، یعنی ناصرالدین شاه، که بدون شک با ضعف مادرزادی فرزندان بازمانده‌اش در ارتباط است. در کشوری که توانایی جنسی بر اساس تعداد زنان مهم بود، نداشتن فرزندان زیاد قطعاً ناصرالدین شاه را ناامید می‌کرد و بر نگرانی او از ناتوانی در تحکیم پایه‌های سلسله اش می‌افزود. باید مثل فتحعلی شاه
تعداد زنا 100 نفر 200 نفر، تعداد بچه‌ها تعداد به اندازه ستاره‌های آسمان باشه، اینجوری خوبه. با وجود اینکه او به مدت نیم قرن در کشور حکومت کرد، نیم قرن طرف سر کار بوده، قنبات گرفته که چی، چرا زنام زیادن، چرا بچه خوب نمیارن، نگران بوده که خوب میخم و نزدم. به هر حال